خلای لبیدید گوشیشت آتیش مکنی چی تو با خند و مادو پیش مکنی چی تو با خند و مادی پیش مکنی فرخنده نمه آتیش می‌نی؟ آره لالای نشته تنور تالی؟ نه خب تا تنور دو شب میخوایم بلدت یک شعر بگم شروع کن آخلای لبی تنور شیشته آتیش مکنی چی تو با خند و ما دود پیش مکنی چی تو با خند و ما دود پیش مکنی آخلای موگکی پیش نکو الوام و سوزم مرا بینی قما دوریش مکنم کم سی بود شعر؟ خاکه بود دست در خواهیش مقابلش منو نداشت
Ayo cantik. Yang dulu ya. Soalnya kalau di sini selalu. Ayo. Rafta bir. Onu burada bir su var. Ay kırıs. Ay. Nasıl? 나는 나눠 내지 않아요.